سلام دوستان، وقتتون بخیر باشه. من مهدی احمدی هستم و اینجا موبو سرویس در شهر همدان. توی دایرکت من خیلی پیاما داشتم در مورد این موضوع که مثلا شیلدای موبایلای هواوی، سامسونگ، اینایی که لحیمیه چطوری برش میداریم. من توی یه دونه ویدیو براتون در واقع یه محتوایی رو گذاشتم که حالا به صورت تایم لپس بود و اینا، که نحوه استفاده از این فرزهای مینیاتوری که چطوری استفاده میکنیم و چطوری شیلد رو برمیداریم، که تقریبا اغلب فکر میکنم الان باهاش اوکی شدید و یه مقداری احتیاط و تمرین و مهارت میخواد. ولی موضوع اصلی برداشتن شیلدهای لحیمیه که بعضیا میخوان با هیتر بردارن. خب من اینجا یه نمونه برد پوکو X3 آوردم براتون که قسمتی که در واقع شیلد CPU و هارد هست رو میخوام بردارم و بهتون نشون بدم که چطوری این کار رو انجام میدیم که در واقع کار درست پیش بره. ولی یه موضوعی که قبل از کلن در واقع برداشتن شیلد میخوام بهتون بگم اینه که این شیلد ها نسبت به جنسی که دارن، نسبت به قلعی که برای در واقع چسبوندن اینا به برد استفاده شده، نسبت به ضخامت خود این شیلد ها و نسبت به کلن متریال خود برد رفتارهای متفاوتی دارن. یعنی شما همشون رو نمیتونید با این فرمولی که من انجام میدم انجام بدید. من یه توضیح میدم، اگر مطلب رو درست درک بکنید میتونید روی همه این مدل ها این کار رو انجام بدید. پس بریم با هم دیگه انجامش بدیم و ببینیم که به چه صورت. ببینید مهم اینجاست که ما چند تا نکته رو رعایت کنیم. یکی این که وقتی توی این قسمت داریم هیتر میگیریم به هارد یا سی پی یو مناسبی نرسه، و از همه مهمتر این که دیدید احتمالاً بعضیاتون که وقتی این شیلد رو برمی‌دارن توی یک زمان نامناسب برش می‌دارن، یا خیلی گرما می‌بینه از اون ور یا از همینجا قلع این قطعات بیرون می‌زنه، یا اینکه یک لایه از برد می‌کنن که فشاری که ایجاد می‌کنه باعث میشه تا لایه دوم و سوم همین فشار بره و یه سری مدارات رو قطع بکنه. ببینید برای ابتدای کار من از تیغ شماره 11 استفاده می‌کنم که وقتی گرم شد این رو بردارم. حالا نسبت به اون موضوعی که بهتون در مورد دما گفتم، در مورد ضخامت این شیلد ها گفتم، پس الان نمیتونیم بگیم همیشه با چه دمایی کار میکنیم. قلق دما باید دست خودتون باشه. ببینید من الان دارم برد رو یه مقداری گرم کنم. حالا دمای الان من، اگر خیلی حالا براتون مهمه که بدونید، من الان دارم با دمای 380 کار میکنم. این کاری هم که دارم انجام میدم، میخوام برد رو یه مقداری آماده بکنم برای اینکه ببینید از سمت سی پی یو هم دارم شروع میکنم. خب ببینید دیگه شروع میکنم این مقداری تمرکز دماییمو میذارم اینجا به این شکل. بله دمامون 380. فقط میگم من الان میخوام چیزی رو به شما نشون بدم و موضوعی رو بهتون بگم که شما باید طور این شیلد رو بردارید که مراقبه همه چی باشید. ببینید این قسمت رو، این لبه رو من جدا کردم. حالا از این به بعد میام خیلی یک نواخت و آروم بدون فشار اضافه شروع میکنم این شیلد ها رو جدا میکنم، طوری که میگم حواسم هست که از لایه ها نکنم. میریم جلوتر، میبینید که من روغنم نزدم، فشار به برد نمیارم، اینا همشون نکته است دیگه بچه. خب حالا این طرف ببینید دیگه واقعا جای خطرناکیه ها. ولی میگم چون من شاید بگم بارها و بارها دیگه این کار رو انجام دادم، و مهم اینه که یاد بگیرید چه زمانی این رو در واقع فشار رو وارد بکنید. اگه دقت بکنید اصلا قلع رو به در واقع نمیذارم اصلا به آب شدن برسه که بخواد قلع بقیه جاهای مدار هم آب بشه. خب این شکل حالا میام این طرف که مونده بود و
بشه مرحله به مرحله میرم جلو. خب به این شکل بچه ببینید دور تا دور رو اگه با هم نگاه بکنیم، من لایه‌ای رو نکندم که آسیب برسه، و از همه مهمتر این که ببینید کاملا مشخصه که بورد فشار زیادی بهش نیومده. بذارید من لوپ رو تنظیم بکنم. ببینید کاملا مشخصه که فشار زیادی به بورد نیومده و لایه ها تماما سالم هستن. به این شکل آرد و سی پیو هم که دوچار غلظدگی نشده. حالا من اصلا این قسمت رو با تیغ بر میدارم، شما به صورت کامل ببینید که هیچ گونه غلظدگی ایجاد نشد. به این شکل هیچ فشار اضافی به این بورد نیومده. اوکی، امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. این کار رو روی بورتای اوراقی تا میتونید تمرین بکنید تا به اون درجه از مهارت برسید، با قلق هیتر خودتون آشنا بشید که بدونید با هیترتون چطوری باید رفتار بکنید، تو چه دمایی. که دیگه من الان طوری انجامش دادم که ببینید سخت‌ترین حالتش دیگه این بود. حالا اون که پشت به بورد باشه خیلی راحت‌تره، به خاطر اینکه خود اون شیلد اجازه نمیده دما زیاد به پایین برسه، ولی دیگه وقتی کنار سی پی یو رو می‌خوای برداری دقت بیشتری میخواد، که من براتون انجام دادم و امیدوارم که مفید بوده باشه. باز اگر سوالی بود توی کامنت ها از من بپرسید. موفق باشید.